یه غذای بوشهری ایرانی از یه خاطره هندی، مثل کاری که حافظ کرد با کلمه رندی. یه چیزی بیده تو سفر ناخدا خورده، ولی تو بوشهر انگار به تن خدا خورده. زن بوشهری گشنیز بدش میکنه تش خدا، زن بوشهری تلخی شملی میکنه جدا. بگو یه چیزی خوردم هند که توش طعم بیده، میسازه قلیه‌ای که حس شرب خم میده. به شخص حال نمیکنه ما با تمر غلیظ، تو عادلن که میکنه سی طعم لذیذ. موی کوکو، موی همور و خارو و سنگ سر، بجز اینا ساختن قلیه دردسر. هر آسمون یه شاینی داره سی خوش، خوردن هر قلیه یه آینی داره سی خوش. تربیز ایورش باشه، فلفل سو زورش، و بعد هی عرق بکنی آب و زورش. یه نسیمی اکوله رو، یه تشبادی ابراجون تلید کنی غم دنیا با او و قلیه و نون. کاسه اولی رفت، کاسه دومی بیار، زخم اولی پر شد، سی زخم دومی بیار. میخوام راه بشم از بند هرچی قید، بریز قلیه رو زخمام که فکر کنم دیدم زید. خشن دموکراسی باشه، قلیه هم روش باشه، تو پارلمان و تو دولت بوش باشه. چه رفت بر سر ذوق بشریت آمو نخورد قلیه و فقط من حشریت آمو. عشر هم خوبن اما در کنار شعر کو، فلسفه کو و برخورد قلیه با دیوار هندسه کو. تا قبل خوندن شعر نمیفهمیدم قلیه چنه، کتاب که خوندم تازه فهمیدم قلیه چنه. سعدی و حافظ و شوپنهاور و نیچه یکی میم او قلیه بریز روش تا بفهمی زنده ایسی. چه بازم قلیه بیارین تا که مست بشم، 3-4 دفعه تو دل دست به دست بشم. خار موی یادت میره وسط مستی ها، میگن لیک میکشن دهی شستی ها. گلوی پارو و فریاد و قلیه صدای ما بشنو. اتو دیگه قلیه ها طرف قلیه یه کشوری زده پرچم، سازمان ملل همه بچه ها جمع. کاکای شیرازی تو قلیه تبدیل شد به کوکا بوایلری، تو قلیه شد بوا تمر هندی ریختن تو قلیه با یزلی عربی سیاه آفریقایی زارش گره و رقصی تربی. دیگه بس موسو سنگینت کرد قلیه، نداره هیچ اعتبار قرار بعد قلیه.